مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده هنر، علوم و آموزش دانشگاه علم و فناوری میزوری با ما همراه هستند. خوش آمدید. آقای بروجردی، فشار افکار عمومی بر اسرائیل برای توقف جنگ دوباره افزایش پیدا کرده. ارزیابی شما چه است از این فشارها و میزان تاثیرگذاری اون؟ عرض کنم که همونجور که میدونیم واقعا دیگه نهاد بین المللی نمونده که انتقاد نکنه از نحوهی که اسرائیل داره این جنگ رو پیش میبره. ما شاهد این هستیم که گروه های حقوق بشر، وکلا، روزنامه نگاران مستقل همه اومدن و انتقاد کردن در جستجوهایی که خودشون انجام دادن به شکل مستقل و نه آن چیزی که برای تبلیغات ارتش اسرائیل هست. میبینیم که این مسئله وجود داره. این حرفایی که الان در گزارش شما هم بود که سخنگوی ارتش اسرائیل میگونه، استفاده از کلمات عقیمی مانند سانحه ناگوار، عرض کنم که تخلیه ساکنان، منطقه بشر دوستانه، اینا فکر میکنم واقعا فقط برای انکار، برای توجیه و نادیده گرفتن این انتقادهایی که در از اونها میشه. اسرائیل به نظر میاد که تصمیم گرفته که ناسازگار با آرای جهانیان کماکان به این جنگ بخواد ادامه بده و کارهایی هم که در رفح دارن میکنن دقیقا همین مسئله است. ببینید، این یک واقعیتی است که ما در هیچ کدوم از این مواردی که از این 7-8 ماهی که از این جنگ میگذره گذشته ندیدیم، شاهد نبودیم که ارتش اسرائیل بیاد بگه که ما بودیم که واقعا اشتباه کردیم، این سربازان ما بودن که کار درستی انجام ندادن. حالا میخواد اون کسایی که قربانی شدن کارمندان آشپزخانه مرکزی جهان باشن یا افراد فلسطینی که به نظر نمیاد جانشون آنچنان در این وسط مهم هست برای نیروهای درگیر جنگ. آقای بروجردی، این ناتوانی مکانیزم‌های بین‌المللی مثل شورای امنیت در متوقف کردن جنگ‌های مثل اوکراین و غزه آیا باعث ناامیدی جهان نمیشه از سازمان ملل؟ ببینید، این واقعیت رو باید در نظر بگیریم که اولا حقوق بین‌الملل، قوانین بین‌الملل اون مانند قوانین داخلی کشورها نیستند که شما رو مجبور به رعایت خودشون بکنن. یعنی به عبارت شما اگر در محیط داخل یک کشوری یک خلافی از تون سر میزنه، میدونین زندان هست، دادگاه هست، غیر و غیره وجود داره. ولی در روابط بین الملل این شکلی نیست و لذا کشورها میتونن از این مسئله استفاده بکنن و حاضر نشن که تنبیه بشن به قول معروف، یا استفاده ابزاری کنن از قوانین بین الملل یا رأی مثلا سازمان ملل. شما امریکا رو ببینین مثلا در رابطه با جنگ اوکراین، هرگاه که سازمان ملل روسیه رو محکوم میکنه از سازمان ملل دفاع میکنه، ولی هرگاه که سازمان ملل، همون سازمان ملل میاد و در رابطه با جنگ غزه اسرائیل رو محکوم میکنه، انگار نه انگار که سازمان ملل وجود داره. این یک مسئله هست و این رو هم باید در نظر داشت که این ناتوانی سازمان ملل خب از اولش وجود داشته. یعنی از همون سال 1945 میلادی که سازمان ملل به وجود اومد، با دادن حق وتو به اون 5 کشور بزرگ سبب شد که در بسیاری از جنگ ها، مثلا جنگ ویتنام، جنگ کره که برای مدت های زیاد طول کشید، جنگ ایران عراق، واقعا این نهاد نتونه کاری از خودش انجام بده. من در جواب سوال اول از عقیم بودن کلمات صحبت کردم، اینجا هم متاسفانه باید از عقیم بودن نهادهای بین المللی صحبت بکنم. سپاسگزارم از شما. مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده هنر، علوم و آموزش دانشگاه علم و فناوری میزوری همراه ما.